همیشه فکر می کردم اگر زمانی داستان زندگیم را بنویسم شروعی فوق‌العاده خواهد داشت، چیزی شاعرانه مثل خط اول ناباکوف. لولیتا فروغ زندگی من، آتش وجود من. یا اگر نمی توانستم شاعرانه‌اش کنم، چیزی کلی مثل شروع تولستوی. همه خانواده‌های خوشبخت شبیه همند، اما هر خانواده بدبختی به طور خاص خودش بدبخت است.